ساخت جنگنده چند منظوره سوخوسی در واقع به اواخر دهه 1980 و سالهای اولیه عملیاتی شدن سوخوی 27 برمیگردد. سوخوی 27 یک شکاری دوربرد با یک خدمه بود و قرار شد مجهز به لوله سوختگیری هوایی شود و از این رو در شوروی این نتیجه گیر شد که انجام عملیاتی دوربرد برای یک خدمه بسیار سخت است. با تغییر سوخوی 27 پی به نسخه جدید سوخوی 27 پی یو این قدم برداشته شد. در واقع نخستین مدل یک سوخوی 27 یو بی یا همون نسخه دو سرنشینه آموزشی سوخوی 27 با توان رزمی کامل تغییر یافته بود و دارای رادار N201 ارتقا یافته با توان هوا به زمین محدود بود. اولین نمونه در سال 1989 پرواز کرد. تنها 5 فروند سوخوی 27 پی یو خریداری شد که بعدها سوخوی 30 خوانده شدند. دلیل این مسئله نیز این بود که نیروی هوایی شوروی بیشتر مگ 31 را میپسندید تا سوخوی 30 جدید که از نظر آن تنها تفاوتش با سوخوی 27 پی دارا بودن توان سوختگیری هوایی بود. بعد از فروپاشی شوروی کمپانی سوخو دست به تغییراتی در طرح سوخوی 30 زد و اولین نسخه جدید سوخوی 30 ام را ارائه کرد. این نسخه جدید در واقع نسخه چند منظوره سوخو 30 و اولین نسل از سوخوی 27 بود که توان حملات هوا به زمین هدایت شونده را داشت. نسخه تکمیل شده این مدل با نام سوخو 30 MK اولین بار در نمایشگاه پاریس 1993 به نمایش درآمد. این نمونه دارای یک جایگاه بیشتر در زیر هر بال بود که تعداد جایگاه جنگ افزایی را از 11 عدد در سوخوی 27 به 13 عدد افزایش داد و می توانست 8 تن مهمات شامل موشک هوا به هوای R-73 و یا تا 6 موشک R-27 و یا تا 13 موشک رادار فعال R-77 را با خود حمل کند. در کنار بمب و راکت‌های غیر هدایت شونده می توانست بمب هدایت لیزری K500L و نسخه اپتیکی اون K29، K31 و K59 را با برد بیشتر از 115 کیلومتر حمل کند. این مدل اگرچه مشتری پیدا نکرد ولی پایه یکی از موفق‌ترین جنگنده‌های روسی یعنی سوخو 30 MKA شد. هند در سال 1996 دست به سفارش 40 فروند سوخوی 30 MKA زد. این مدل دارای کابین و رادار و سامانه‌های الکترونیکی پیشرفته‌تر از سوخوی 30 MK بود. در آن زمان این نمونه اصلا وجود خارجی نداشت و قرار شد این سری اول در واقع سوخوی 30K باشد که تفاوت چندانی با نسخه سوخوی 27 پیو نداشتند و بعد به نسخه MKA ارتقا پیدا کرد. اولین تغییر عمده بین نسخه هندی با نسخه‌های قبلی خروجی متغیر بود. با نصب این سیستم و سامانه هدایت جدید سوخوی 30 تبدیل به ستاره تمامی نمایشگاه‌های هوایی شد که همگان را تحت تأثیر مانورهای عجیب خودش قرار میداد. هند اولین کشوری بود که جنگنده‌ای با خروجی متغیر را به خدمت گرفت که از 2 موتور AL31F بهره می‌برد که زمان تعمیرات اساسی آن 1000 ساعت است و 1/6 نسخه‌های غربی است و این یکی از بزرگترین مشکلات سوخوی 30 در تمام مدل‌ها بود. به غیر از این سوخوی 30 MKA هند تغییرات دیگری نیز داشت. رادار این نمونه رادار روسی N201M بود. این رادار دارای آنتن ارائه فازی بود و دارای برد کشف 200 کیلومتری بود و میتونست همزمان با 4 هدف درگیری داشته باشه. این رادار توان کامل هوا به هوا و هوا به زمین شامل کشف و درگیری با اهداف زمین و دریایی و نقشه برداری از سطح زمین را داشت و توان درگیری همزمان با اهداف زمین و هوایی را داشت. همچنین این مدل دارای سطح مقطعی کمتری بود. برای نمونه سوخوی 27 دارای سطح مقطعی 15 متر مربع بود ولی این رقم برای سوخوی 30 به 5 متر رسید. خلبان از یک کابین HUD ساخت البیت سیستم اسرائیل بهره می برد. در کابین جلو دارای 3 نمایشگر رنگی چند کاره و در عقب دارای 4 نمایشگر رنگی ساخت فرانسه بود و از سامانه ناوبری ساخت ساژم فرانسه بهره می برد.
مانند تمامی خانواده سوخوی 27 در دماغ مجهز به کاونده تصویرساز فروسرخ که میتواند یک هدف هوایی را به صورت غیرفعال از 90 کیلومتر کشف و تصویر آن را بر روی مانیتورهای درون کابین پخش کند. این هواپیما میتواند یک غلاف نشانگذاری لیزر و ناوبری ساخت اسرائیل مجهز به دوربین دید حرارتی و یک دوربین تصویربردار رنگی برای پرواز در شب و روز و هر گونه شرایط آب و هوایی و نشانگذار لیزری است. اولین سوخوی 30 MKA تولید در سال 2000 از خط تولید خارج شد و یک سال بعد اولین دسته تولید به هند تحویل داده شد. هند در سال 2000 خواهان تولید تحت امتیاز 140 فروند سوخوی 30 در داخل شد، ولی این تعداد در نهایت به بیش از 272 فروند افزایش پیدا کرد که همچنان در خط تولید است و تا سال 2021 تمامی سفارشات تولید در هند تحویل داده شدند. سوخوی 30 MKA که اولین نمونه تولید وسیع سوخوی 30 بود، پایه‌ای برای تولید نسخه‌های دیگری از سوخوی 30 شد. چین برای تقویت جایگاه خود در برابر هند و آمریکا و رفتن به سکوی جنگنده نسل چهارم در اوایل دهه 1990 دست به خرید سوخوی 27 و در نهایت دست به تولید نسخه بومی بسیار پیشرفته تر زد، اما نیاز به یک جنگنده چند منظوره پیشرفته تر داشت. در میان دهه 1990 چین سفارش 36 فروند سوخوی 30 MKK را به روسیه داد. چین 3 سال بعد با سفارش دست دوم تعداد سوخوی 30 MKK خود را به 73 فروند رساند که همگی در خدمت نیروی هوایی قرار داشتند. سوخوی 30 MKK چین مانند سوخوی 30 هندی 85% تجهیزاتش متعلق به سوخوی 35 بود، ولی به دلیل نیازهای متفاوت‌تر چین از جمله اینکه چین یک جنگنده چند منظوره می‌خواست، این نمونه کمی سبکتر بود. هدف اول هند از دریافت سوخوی 30 داشتن یک شکاری خوب بود، اگرچه توان چند منظورگی نیز پیدا کرد و سوخت بیشتری نیز نسبت به مدل هندی حمل می کرد. از دیگر تجهیزات نصب شده بر روی سوخوی 30 MKK می توان به نمایشگر تسلیحات بر روی کلاه خلبان اشاره کرد. سامانه کنترل آتش هوایی که توان هدایت تا 6 موشک R-77 را به طرف اهداف هوایی، البته در صورت استفاده از رادار ارائه فازی دارد. این سامانه به کمک رادارهای ارائه فازی می تواند همزمان با اهداف دریایی و هوایی درگیر شود. سامانه اپتیک حرارتی نصب شده بر روی دماغه سوخوی 30 MKK مجهز به غلاف اپتیک حرارتی OLSC توان کشف یک هدف را از 90 کیلومتری به صورت غیر فعال می دهد. اینم از بررسی سوخوی 30 هند و چینی. امیدوارم از تماشای این ویدیوی دانستنی نظامی لذت برده باشین. راستی اگر ویدیوی دانستنی مد نظرتون هست که ممکنه فقط اسمی از اون به گوشتون خورده باشه ولی علاقه زیادی به بیشتر کردن اطلاعاتتون راجبش دارین، میتونین توی کامنت ها بنویسین و ما در قالب یک ویدیو براتون منتشر میکنیم. لطفاً لایک و سیو و شیر و کامنت فراموش نشه و اگر میخواید به محض آپلود ویدیو با خبر بشید، کانال دانستنی ناب رو سابسکرایب کنید و زنگولش رو فعال کنید.